به نام خدا و با سلام خدمت عزیزان علاقمند به آموزش هنر خوشنویسی، هنرآموزان، هنرجویان و هنرمندانی که علاقه وافر به یادگیری این هنر اصیل و ظریف و شریف اسلامی دارند. همونطور که در جلسات گذشته مستحضر بودیم، آموزش خط نستعلیق رو به عنوان عروس خطوط دنیا در رأس کار قرار دادیم و خداوند رو شاکریم که این توفیق رو نصیب کرد که در این قسمت در خدمت شما عزیزان انتقال تجربه کنم. در گذشته به صورت کامل حروف الفبای خط نستعلیق رو تحریر کردیم، توضیح دادیم و زوایای مختلف اون رو برای شما نگارش کردیم. در ادامه اتصالات دو حرفی رو از حرف با شروع کردیم و تعدادی از حروف رو عرض کردیم، نوشتیم تا رسیدیم به حرف لام و کاف که قسمتش رو در جلسه گذشته گفتیم. انشاءالله به لطف و عنایت خداوند و همراهی شما عزیزان ادامه این حروف رو در این جلسه در خدمت عزیزان هستیم. حرف بعدی که در ادامه اتصالات حرف لام خدمت عزیزان تحریر میکنیم اتصال حرف لام به حرف قاف هست. یک الف به طول 2.5 الی 3 نقطه که به صورت مایل متصل میشه به قسمت بالایی سر قاف که قدری به سمت پشت دور میگیره و به سمت پایین حرکت میکنه. به این صورت عزیزان دقت کنن، الف ما حتما در انتها قدری به سمت چپ بپیچه. میتواند 2.5 الی 3 نقطه ارتفاع این لام که شکل الفه باشه و بعد در ادامه حرکت نیم بیضی که حرف قاف رو تشکیل میده. مجموع 3 نقطه و 1 نقطه هم در زیر. اگر سر کاف بگذاریم این لام به کاف و کاف تبدیل میشه. نوع دیگه هم کافی شبیه دال هست که دوستان عنایت میکنن اگر خواستن به صورت دالی شکل این حرف قابل تحریر و نگارشه. فقط کاف رو به صورت دال میشود به این صورت تحریر کرد. ادامه همانند چرخش نیم بیضی حرف قاف در حرف تحریر شده قبل. اتصال حرف لام به کاف شکل بعدی حرفی که خدمت عزیزان می نویسیم به دو صورت کوتاه و بلند نوشته میشه که در اینجا شکل کاف بلند رو خدمت عزیزان تحریر میکنم. به طول 9 تا 11 نقطه و اگر سر کاف بگذاریم اتصال کاف به کاف. به صورت کاف دالی شکل یا کاف بسته هم می شود این حرف رو نوشت. اتصال دو کاف به یکدیگر به این شکل کاف اول شبیه دال با تمام عرض قلم و بسته و قسمت دوم هم حرف با
به این صورت متصل میشه. یک بار دیگه این حرف رو تحریر میکنم. عزیزان به دقت ببینن. میتوانیم اول سرکاف رو بگذاریم و بعد این قسمت رو به این صورت متصل کنیم. اتصال بعدی حرف لام به لام دیگره که در قسمت زیر از نصف یا 2/3 قلم در اینجا استفاده میشه و این الف اولی یک الف کوتاه حدوداً 2 نقطه‌ای هست. ملاحظه می‌فرمایید همین رو اگه سرکاف بگذاریم کاف میشه و به صورت کاف بسته هم نوشته میشه. منتها در اینجا با نصفه قلم این کاف رو بایستی عزیزان تحریر کنن و بعد وصل میشه به الف یا دسته لام. گفتیم هر آنچه که به صورت غیر کشیده به دسته لام وصل میشه با نصف یا 2/3 ضخامت قلم نوشته میشه. حرف بعدی حرف لام هست در اتصال به حرف میم به این صورت. اگه سرکاف متصل کنیم حرف کاف نوشته میشه و این حرف کاف به صورت دالی شکل هم عزیزان دقت کنن می شود نوشت. سرکاف هم به این صورت متصل قرار میگیره و در انتها دم میم رو به این صورت متصل میکنه. حرف بعدی اتصال لام به نون هست که به این صورت عزیزان ملاحظه میکنن یک لام رو به یک ب و نون قبلا ب و نون رو به این صورت می نوشتیم متصل میشه و بعد در ادامه این حرکت نیم‌ریزی متصل و مبرم. این نیم‌ریزی ها 30 درجه مایل به سمت راست هستند و در انتها 2/3 نقطه پایین تر از شروع تموم میشن. مجموعه 5 نقطه رو هم در داخل خودشون جای میدن. ارتفاع این حرف تا زیر خط 1.5 تا 2 نقطه نوشته شده. همین اتصال لام به نون رو میتوان به صورت دالی شکل نوشت در حرف کاف. کاف به صورت دال و با ضخامت نصف قلم که در ادامه شکل نیم‌ریزی. حرف بعدی اتصال لام به یک واو هست. دقت کن عزیزان، انتهای حرف تقریباً با شروع این قسمت بعدی مرتبطه به این صورت که ادامه این شروع حرف واو رو در پی داره که اگه سر کاف بذاریم حرف کاف هم محسوب میشه. هم رو میتوانیم به صورت دالی شکل برای کاف تحریر کنیم به این صورت. حرف بعدی اتصال لام به حرف ها هست. به این شکل انتهای الف
حرف ه با دور متصل خواهد شد که اگه سر کاف بگذاریم میشه که. همین رو باز ملاحظه فرمایید به صورت دالی شکل هم در صورت تشخیص نویسنده نوشته میشه. اتصال حرف بعدی به حرف یا هست. الفی به طول تقریبی 2 الی 2.5 نقطه که در انتها قدر بیشتر از حد معمول به سمت چپ میاد و بعد به قسمت پشتی حرف یا وصل میشه. در ادامه چرخش نیم‌ویزی مثل همه حرف‌های یایی که قبلا نوشته بودیم. خب عزیزان میدونن که به صورت یا معکوس هم میشود حرف لام و کاف رو نوشت. این کاف به صورت دالی هم میشه نوشت. تقریبا تمام عرض قلم اینجا هست یا 2/3 و بعد متصل به حرف یا و همینطور به صورت معکوس. الف به این صورت حالت ضعف، قوه و ضعف داره، 2 تا دور و بعد قلم در اینجا قرار میگیره. به راحتی و روانی ادامه این حرف که یای معکوس هست نوشته میشه. فاصله اینجا 1 نقطه و به قدر 1 نقطه هم از خط زمینه سمت بالا میره و شکل طراحی یک ماهی آزاد رو از دهان به سمت شکم در اینجا میبینیم. همین رو میشود به کاف تبدیل کرد و یا از کافی شبیه به دال استفاده کرد و این رو با نصف قلم در بالا می نویسیم و در زیر باز همین حرف رو به این شکل تکرار میکنیم. امیدواریم عزیزان این درس ها رو به خوبی ملاحظه کرده باشند و موفق شده باشند با دقت نظر نکات ریز، حساس و ظریف این خط رو از زبان قلم گرفته باشند. باز برای تفهیم بیشتر و برای بهتر دیدن حرکات چرخشی نوک قلم چند حرفی رو با قلم جلی و قلمی که نوک پهنی داره برای عزیزان بازنویسی میکنم. عزیزان ملاحظه کنن حرف لام در اتصال به الف در کلمه لا به این صورت بازنویسی میشه. بیش از نیم نقطه و کمتر از 1 نقطه فاصله هست. این چرخش در انتها برعکس به سمت پایین و به طول تقریبی 4 نقطه. یه یادآوری خدمت عزیزان داریم که میدونید الف هیچ وقت عمود نیست بلکه قدری متمایل به سمت راست نوشته میشه. از حرف لای ما قدری به سمت راست متمایل. اتصال حرف لام به حرف با به 2 صورت حالت مثلثی که در زمانهای قدیم بیشتر استفاده میشد ابتدا براتون تحریر میکنم.
صورت اتصال پله‌ای به این شکل، مثل پله سمت پایین حرکت میکنه و در اینجا از یک کشیده بلند در تحریر استفاده میکنه. عزیزان مستحضرن که انتهای این حرف با قسمت زیرین قلم، انتهای حرف با به راحتی قابل تحریر و نوشتن. در آخر قسمت رو با گوشه قلم پر میکنم. حرف بعدی اتصال لام حرف را هست. ابتدا صورت الف و بعد به یک بر وصل میشه که ل رو امثالی میخونده میشه. باز حرف بعدی اتصال حرف لام به دال به این صورت. عزیزان مرقوم میکنم. حرف بعدی اتصال لام به می. در پایین دوم میم رو به طول 4 الی 5 نقطه می نویسیم. آخرین حرفی که برای عزیزان می نویسم اتصال لام به حرف کاف هست.
عزیزان خسته نباشند. همینطور که ملاحظه کردید به راحتی و روانی با اندکی سعی و تلاش و تمرین انشاءالله موفق خواهید شد که این حروف رو به زیبایی بنویسید و در آینده دارای خط خوش و زیبا باشید. تا برنامه آینده و درسی دیگر، خدا یار و نگهدار شما.